Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala ve ba'd. ما امروز درباره روزه شوال که 6 روز روزه گرفتن درباره از این نظر به حدیثی که امام مسلم روایت کرده از پیامبر گرامی علیه السلام گفتگو میکنم. نبی صلی الله علیه وسلم در صحیح مسلم حدیث از فرمود من صام رمضان و اتباعه 6 من شوال کان کصیام الدهر. شخصی که ماه مبارک رمضان روزه بگیرد و باز از ماه شوال 6 روز روزه بگیرد او از جمله صائم الدهر یعنی پوری سال مکمل سال روزه‌دار شمار می شود. ما می بینیم که طاعت و عبادات انواع و اشکال مختلفی دارد، بسیار زیاد است و اجرش هم بسیار بزرگ است. قسمی که الله سبحانه و تعالی فرمود من عمل صالحا من ذکر او انثى و هو مؤمن. کسی که عمل نیک بکند مرد باشد یا زن و هو مؤمن در حالی که او مسلمان و مؤمن است فلنحيينه حیاتا طیبا ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. ما برای از یک زندگی پاکیزه عطا میکنیم و برای از اجر عظیم و اجر بزرگی را در برابر اعمالی که او کرده ما برای از او عطا میکنیم. درباره از یکی از علمای سلف از اونا سوال شد که بشر الحافی نام دارد، گفت که این قوما یتعبدون و یجتهدون فی شهر رمضان. اینجا یک مردمی هستند که اونا در رمضان عبادت میکنن و بسیار با کوشش عبادت میکنن. فقال در جواب گفت که بیس القوم یہ بسیار بدترین قوم است یا بدترین مردمی هستند. لا یعرفون لله حقا، اینا حق پروردگار خدا نمیشناسن یا حق پروردگار متعال نمیدانن الا فی شهر رمضان، مگر در ماه مبارک رمضان. ان الصالح، مرد نیک و شخص صالح الذي يتعبد هو است که عبادت میکند و یجتهد السنه كلها و تمام سال مکمل یعنی 12 ماه او در عبادت پروردگار خود و در طاعت کوشان و میباشد و کوشش میکند. دوم است که حکم روزه 6 شوال یعنی 6 روز روزه از ماه شوال چه حکمی دارد؟ حکمش سنت و مستحب است و لیست بواجبت، واجب نیست. بعد از فریضه رمضان روزه 6 روز از شوال یه مستحب و سنت است، یه واجب نیست. درباره فضیلتش ما گفتم که یه کسی بعد از ماه مبارک رمضان روزه میگیرد بعد از 6 روز از شوال یه صائم الدهر شمار می شود، یعنی گویا که مکمل سال روزه گرفته باشد. درباره از روزه‌دار چطور روزه بگیرد، کیفیت روزه میتواند متفرق بگیرد، یک روز بگیرد، یک روز افطار، دو روز بگیرد، متفرق در عشره اول از شوال یا عشره دوم یا عشره سوم، خلاصه در ماه شوال باشد. البته تتابع یا پی در پی 6 روز روزه گرفتن افضل است از متفرق روزه گرفتن. از خاطر سلف در تشریح حدیث میگویند که مسلسل و پی در پی روزه گرفتن اولا و بهتر است از متفرق. درباره فواید 6 شوال فواید زیادی دارد، از جمله فوایدش جبر نقصان است. نقصانی که یا کوتاهی و تقصیراتی که در ماه مبارک رمضان انسان مرتکب می شود درباره فریضه در ماه مبارک رمضان خمیازه یا تدارک از او به ذریعه 6 شوال است. در حدیث میاد نبی صلی الله علیه وسلم فرمود روز قیامت اولین چیزی که از انسان محاسبه می شود درباره از او نماز است. وقتی که فرایض از او را میارن حساب میکنن، اگر در اون نقص و کوتاهی و تقصیرات است او را میگن که اگر نوافل داره بیارین، نوافلش اگر داشته باشد میاره و او را تکمیل میکند به ذریعه
نوافل. اگر نوافل موجود نباشد در اون صورت فریضه ناقص می باشد. همچنین در اینجا اگر نقصان یا کوتاهی در ماه مبارک رمضان آمده، تکمیل و تتمیمی او به ذریعه روزه 6 شوال ممکن و احتمال دارد. دوم فایده ایش است که ما 6 شوال روزه میگیریم، 6 روز یا مسلمان ها روزه میگیرن به حیثیت سنت، اگرچه اجر بسیار بزرگ است، پاداش عظیمی دارد. در جانب عظیم ما به خاطر از این روزه میگیریم که سنها رسول الله صلی الله علیه و سلم، یک سنت است و یک روش و رویه است که نبی صلی الله علیه و سلم برای ما به میراث گذاشته. ما به خاطر احیای سنت پیامبر علیه السلام این کار انجام میدیم. و دوم است که این در حقیقت یک تجربه یا یک عادت ساختن برای خود انسان است. یک ماه رمضان روزه میگیره به خاطر که طاعت بعد از طاعت که مسلسل باشد. 6 شوال هم روزه میگیرد، قسمی که نبی صلی الله علیه و سلم فرمودن وفق الله تعالی عبده لمواصلت طاعت بعدها، که الله سبحانه و تعالی کسی از بندهای خدا کامیاب بکند و را مسلسل به این چیز کامیاب میکند. از جمله تا شکر نعمت پروردگار است و همچنین از جمله اکمال روزه صیام الدهر است. و در آخر است که این از جمله محبت پروردگار متعال و رسول الله صلی الله علیه و سلم است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.